مشکل بعدی که بسیار هم برامون مهم هست بحث باروری هست. سلام، امروز میخوام در رابطه با کمبود ویتامین آ در زیره غذایی گوسفند نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همانطور که میدونید ویتامین آ جزو ویتامین های محلول در چربی هست. از نظر بنده ویتامین آ جزو ویتامین های مادر هست، یعنی اینکه کمبود ویتامین آ در اندام های مختلف بدن، در جای در واقع کارکرد بدن دام و طیور تأثیرات بسزایی رو داره. اگر ما این ویتامین رو از زیره غذایی گوسفند حذف کنیم مشکلات بسیار زیادی رو برای دام و طیور فراهم کردیم، مشکلات زیادی رو برای گوسفند فراهم کردیم. اولین مشکلی که در کمبود ویتامین آ ما میتونیم این رو مشاهده کنیم، اینها برمیگرده به سلول های اپیتلیال. اگر این رو ما در تشریح دام و طیور بریم نگاه کنیم میبینیم که دانه های چربی مانند ریزی در قسمت های مختلف دهان و دستگاه گوارش وجود داره که برمیگرده به سلول های اپیتلیال. مشخص میشه که ما کمبود ویتامین آ رو در زیره غذایی دام داریم. البته کمبودها به یکی دوتا منجر نمیشه، کمبودهای زیادی رو ما داریم، علائم بسیار زیادی هست که در حین برنامه من این رو توضیح خواهم داد. اما بریم به اصل مطلب که ببینیم این ویتامین آ چگونه و از کجا تأمین میشه و منبعش کجا هست و چه کاری رو ما باید در این رابطه انجام بدیم. ویتامین آ معمولاً یا رتینول در شبکیه توسط پروتئین اپسین که در شبکیه وجود داره تبدیل به رودوپسین میشه. این رودوپسین در کنار نور مسیر بینایی رو طی میکنه، یعنی اینکه این شبکه و مسیر بینایی از این طریق تأمین میشه. در واقع بینایی دام از این طریق مشکلاتش حل میشه. این یک مسیر برای مسیر بینایی بود. البته از این مسیر بسیاری از مشکلات دام هم تأمین میشه. اما بریم به علائم کمبود و ببینیم که در اثر کمبود ویتامین آ چه مشکلاتی رو برای دام ما متصور میشیم. عامل اول این که اشتهای دام به شدت پایین میاد، اشتهای گوسفند پایین میاد، رشد دام پایین میاد. اگر شما دوتا گوسفند رو کنار هم بذارید، یکی رو با ویتامین آ تغذیه کنید، یکی رو به عنوان گوسفندی که اصلا بدون ویتامین آ میخواید این رو تغذیه کنید، نگاه کنید اینها رو، میبینید که در واقع اونی که ویتامین آ بهش تزریق نکردید رشدش بسیار پایین هست در مقایسه با اونی که شما زیره پر ویتامین بهش تزریق کردید و کمبودهای ویتامینی رو برطرف کردید. عامل بعدی مشکلات پوست هست. پوست گوسفند زبر و خشن میشه و در برخی از نکات این پوست ریزش داره و میریزه. این هم برمیگرده به کاهش و کمبود ویتامین آ. نکته بعدی پایین آمدن ایمنی دام هست. ایمنی دام به شدت پایین میاد. وقتی ایمنی دام پایین میاد مستعد این میشه که به همه بیماری ها در واقع پاسخ مثبت بده. وقتی ایمنی پایین میاد عفونت‌های متعددی در واقع دستگاه‌های مختلف بدن دام رو درگیر میکنن. عفونت‌های ادراری پشت سرش میاد و ممکنه که این مشکلات مرگ رو و مشکلات تلفات رو برای گوسفند فراهم کنه. نکته بعدی مرگ و میر جنین هاست. جنین هایی به دنیا میان که اینها در واقع جنین های مرده هستند، یا جنین هایی به دنیا میاد که این جنین ها در واقع ضعیف هستند از نظر فیزیولوژیک و از نظر وزن و از نظر جثه اینها ضعیف هستند و بعدها هم دچار مشکلاتی هستند و دچار بیماری هایی میشن که اینها رو در واقع ما اول باید کمبودهاش رو برطرف کنیم. نکته بعدی مشکل بینایی هست. گوسفندانی که کمبود ویتامین آ دارند یا ویتامین آ کمتری رو دریافت کردن به شبکوری یا بلایندنس اینها مبتلا میشن، یا زروفتالمی یا گزروفتالمی. این هم یکی از علائم مربوط به کمبود ویتامین آ هست. خشکی قرنی رو در اینها داریم و بسیاری از مشکلات چشم و بینایی به دنبال اینها در واقع دام رو مبتلا میکنه. رشد طولی استخوان‌ها متوقف میشه در اثر کمبود
ویتامین آ، یعنی در واقع ما رشدی رو هم نخواهیم داشت. البته این منجر به فقط گوسفند نیست، در دام و طیور، در انسان و در همه دام ها این رو ما میتونیم تأمین بدیم. اگر ما ویتامین آمون کاهش پیدا کنه، در واقع اون اپیفیزمون دچار مشکل میشه و ما رشد طولی در دام ها و حیوانات رو نخواهیم داشت. مشکل بعدی که بسیار هم برامون مهم هست بحث باروری هست. ویتامین ها تأثیر بسیار مستقیمی با باروری و میزان بهره‌وری در دام و طیور داره. میزان باروری به شدت پایین میاد، تخمدان ها در واقع غیر فعال میشن. اگر ما ویتامین آمون در جیره کاهش پیدا کنه، ممکن اصلا باروریمون بیاد پایین، دچار مشکل باروری بشیم. این هم یکی از مشکلاتی است که معمولا خسارت‌های اقتصادی بیشتری رو در واقع به دام میزنه. اسهال یکی از علائم بسیار روتین هست در کمبود ویتامین آ، این هم یکی از علائمش بود. البته علائم بسیار زیادی داره که اینها در واقع برجسته های همون کمبود بودن، اما چه راهکارها و پیشگیری هایی رو ما در واقع داشته باشیم. نکته اول در رابطه با پیشگیری این هست که ما جیره بالانس شده‌ای رو داشته باشیم و اینکه ویتامین آ فقط خودش به تنهایی قادر نیست که تمامی این مشکلاتی که ما خدمتتون عرض کردیم برطرف کنه. ویتامین آ در کنار ویتامین D3 و ویتامین E در واقع اون حالت سینرژیستی و اون حالت هم‌افزایی خودش رو پیدا میکنه. در کنار هم هستند که اینها اون ارزش خودشون رو پیدا میکنن. اگر ما میبینیم که دام دچار مشکل باروری میشه، ویتامین آ، D3، E رو تزریق میکنن. وقتی دام دچار عفونت ها میشه، همین رو تزریق میکنن. اگر دچار مشکلات و استرس های حمل و نقل میشه، همین در واقع تزریق میشه. دچار اگر مشکل بینایی میشه، همین در واقع ADCE با هم تزریق میشه یا ویتامین آ به تنهایی تزریق میشه. ولی به هر حال این سه تا ویتامین در کنار هم جذب بیشتری دارن و هم‌افزایی بیشتری رو از خودشون نشون میدن. پس عامل اصلی در رابطه با کاهش ویتامین ها بحث جیره هست، جیره بالانس شده. عامل دوم مکمل های معدنی هست، مکمل های ویتامین هست. حتما اینها رو دوستان باید در جیره غذایی و برنامه غذایی لحاظ کنند. ما واحدهای بین المللی رو حتما باید مد نظر قرار بدیم. احتیاجات غذایی دام رو برآورد کنید. اگر مشکلات مربوط به ویتامین آ رو در جیره غذایی داشتید، حتما به ازای هر کیلوگرم وزن دام 400 واحد بین المللی میتونید ویتامین آ رو شما تزریق کنید. نکته بعدی در رابطه با علوفه ها هستند که اینا رو اگر بیشتر در معرض نور شما قرار بدید، ویتامین های اینها در واقع از بین میرن. نه تنها ویتامین آ بلکه سایر ویتامین ها اینها هم در کنار آفتاب و در کنار نور خورشید اثراتشون کمتر میشه، اثراتشون از بین میره. سعی کنید یک جایگاهی رو درست کنید که اثر مستقیم نور خورشید رو و آفتاب رو شما در اونجا نداشته باشید که این ویتامین ها اثر خودشون رو در واقع از دست بدن. اینها رو سعی کنید دوستان عزیز رعایت کنید. مکمل ها رو سر وقت به دام های خودتون تزریق کنید، یا به صورت آشامیدنی یا به صورت تزریقی یا در جیره غذایی اینها رو سعی کنید که در اختیار دامتون قرار بدید که تا این ویتامین ها در واقع کمبودشون برطرف بشه و دام سرحالتر، با کیفیت‌تر، با کیفیت گوشت بیشتر، با باروری بالاتر، با درصد بهره‌وری بیشتری بتونید داشته باشید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در رابطه با ویتامین آ سوالی داشتید، حتما کامنت کنید تا بتونیم در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ بدیم. خیلی ممنون. خدا نگهدار.